خدا بودم نمیذاشتم کسی حسش کنه غم رو. اونا که سهم هم نیستن ببینن لحظه ای هم رو. نمیذاشتم اون که از فقر لباس کهنه میپوشه واسه نون سر سفرش بره کلیه بفروشه. حتی کمزورای دنیا به قدرت ها نمی باختن. زمینامو میدادم توش فقیرا خونه می ساختن. پای سختی های مردم خیلی محکم می ایستادم. اگه مستاجرم بودن اجاره‌شون رو می دادم. اگه جای خدا بودم بیشتر دنیا رو می دیدم. غم و غصه مردم رو شاید بیشتر می فهمیدم. می گفتم هیچ که محتاج نیست تا وقتی من خدا هستم. بدهی ها رو می دادم، در زندان رو می بستم. اصلا یه کاری می کردم همه سنگدل عاشق شن. همه آدم های بد، خوب یا دیوونه ها عاقل شن. مریضا رو نمیذاشتم که لنگ پول داروشن، یا که اصلا نمیذاشتم با بیماری رو در روشن. از زور کار نمیدیدیم پینه رو دستای هیشکی. خدا بودم نمیذاشتم بمیره بابای هیشکی. خدا بودم یه جور دیگه میآفریدم دنیا رو. میبردم سینما و پارک، همه بچه های کارو. کاری میکردم که هیچکی نبینه سفره بینونه. کاری میکردم هیچ مردی نشه شرمنده خونه. به کولبرها میدادم شغل که آواره نشن تو کوه. نمیذاشتن دیگه هیچکی به موسیقی بگه مکروه. نمیذاشتن بره هیچکی توی سرای سالمندان. خدا بودم میرسیدم به داد مردم ایران. مرسی. خیلی خوشحال شدم دوباره شما رو دیدم. انشالله دوباره همدیگه رو میبینیم. شما باید اصلا شعر ما رو بخونید. مرسی، ممنونم. لطف دارید. دیگه تشویقش بکنید. مرسی، ممنونم. اگه حال منو پرسید بگید خوبم، خیلی ممنون. بگید دیگه نمیخندم،